در مسجد سریاسیا یک پدر نزد من آمد، او بچم یک نصیحت برای مردم برسان. بسیار گریه کرد. قامتشم خم عصا دارد. او بچه جانم، من گفت 3 بچه خوب دارم، صاحب مال. یک روز گفت همین همسرم از من یک خواهش کرد، گفت که ما بچه های خوب تربیت کردیم، چی می شود که این بچه ها را دعوت کنی، یک مصلحت کنی، تو پدر هستی، ما را حج روان کنن. گفت من آمدم فرزندام الهیده دعوت کردم، گفتم بچه جان، همین مادر شما آرزوی حج دارد، چی می شود ما در همین زندگی قدر برای شما محنت کردیم، شما یک مصلحت کنی ما را حج روان کنی. میگه فرزند کلانی گفت من حالی نو تجارت سر کردم، پول ندارم. فرزند دوم گفت من حالی پولم در بانک موندگی است، گرفته نتونستم. فرزند سوم گفت که شما پیر شدید، یک قوت حج ندارید. او بسیار دلم از فرزندان ناراحت شد. خاندانم آمدم، همسرم گفت که با فرزندان مصلحت کردی؟ میگم من نخواستم که دل همسرم بماند. گفتم بله مصلحت کردم، وعده دادن که موسم حج آمد شما را حج روان میکنیم. گفت موسم حج آمد، نفرایی که پدر و مادرش دوست می‌دارد نقشه ها کشیده دوادو دارند. این همسرم دید است که از فرزندا صدایی نیست، در فراق خانه خدا شبها میگریسته است. من نمیدانم، یک شب او بیدار میشم بالای سرم همسرم گریه دارد. گفتم چرا گریه میکنی؟ گفت همین دیلم درد میکنه. گفت صبحگاهان دستی همسر ما گرفتم نزد طبیبا بردم. طبیب زمانی تشخیص کردن گفت بابا جان این کس کی میشه؟ گفتم این همسر ما. گفت همین دیلش بیمار شده است از غم. همین چند دارو نوشت، گفت همینا را در حال خریداری کنید که این مادر این دیلش بسیار خطرناک است. گفت دارو خط گرفتم، نفقم نمیرسه. فرزند کلانی ما زنگ زدم، گفتم بچه جان همین مادرت بیمار است، چی میشه در همین خریداری دارو یاردم کنی؟ او با یک آوازی دقیق گفت من پول ندارم. گفت خاموش کرد. او فرزند دوم ما زنگ زدم، گفت مادر بیمار است. فرزند دوم من گفت صداش دقل آمد. سوم شب زنگ زدم، گفتم آچه‌تون بیماره، همین دیلش درد میکنه، نزد طبیبا بردیم چند دارو نوشتن، چی میشه در یک دو دارو عکس یاردم کنی بچم؟ گفت طبیبا همه دروغ میگن، او آچه‌م بیمار نیست، شما را آزار میده. او همین چند دارویی که قدرت داشتم خریدم. یک نماز شام گفت در خانه تنهایم. فرزند کلانی را زنگ زدم. بعد شام او همین خاموش کرد تلفنش. باز زنگ زدم خاموش کرد. سوم بار گفت زنگ زدم که هم فرزند خوردین برداشت تلفن برادرش. گفتم بچه جان یک گفت روز ما میتی ما در یک معرکه ایستادیم همراه دوستا، ولی بعدتر زنگ بزن موی سفید. ما یک خصلت داریم، خیال میکنیم که این پدر موی سفید بگیم خرسند میشه. این باور کنی برای پدر تحقیره که فرزند میگه موی سفید. آخه یگان وقت همین پدرها نام فرزندش کودک نمیگن، بچه جان میگه. اگر کسی پدرش موی سفید بگه باور کنی این باور که را خدا نمیبخشه. پدر نامش موی سفید نیست، نامش پدره. میگه باز زنگ زدم بچه ما برداشت کن بچه جان یک دقیقه سخن گوش کن. گفت وقت نداریم. گفتم یک لحظه. گفت بگو. گفتم خدا دولتتان از سرتان بمانه. همین مادر تو بالای زانوی من جان داد، پگاه به جنازه مادرتون بیاییم. حیف فرزند که به ناموس و به عار شود، وقتی پیری پدر و مادری او خوار شود. باور کنید دوستای عزیز،
بعضی جوان هم میبینی ماشینش و کتگیش و داراییش، لیکن پدرش مثل گدا زندگی میکنه. خدا نمیبخشه ما را. خدا هیچ وقت ما را نمیبخشه که ما بالای رختهای ملایم کتگی کنیم، پدر و مادر بالای رخت خاک باشه. گر در حق ما دعای مادر نشود، در زندگی عمر ما منور نشود. 100 سال اگر خدمت مادر بکنیم، بر یک شب زحمتش برابر نشود.